هموطنان گرامی، بینندگان عزیز سیمای آزادی، یاران و همراهان پیک شادی، خدمت همه شما عزیزان از صمیم قلب سلام عرض میکنم. برای همه شما آرزوی سلامتی و نشاط و سربلندی دارم. در آخرین برنامه پیک شادی در سال 1391 در خدمت شما هستیم. با توجه به محدودیت فرصت فکر می‌کنم که بهتره که صحبت رو کوتاه کنم. بریم سراغ برنامه‌ها. در هفته 52 سال 91 خبر تو خبر داره براتون از عظمای درب و داغونی که اگه بخواد برای هر کدوم از بدبختی‌هاش در حد مرگ چاوز هم عزای عمومی اعلام کنه روزهای سال رو کم میاره. از زرافه آدمخوار تا پسرخونده پاسدار، از بحران گرونی تا سگ دعوای درونی، از شکست مذاکرات و لبخندهای زوری تا کابوس‌های چهارشنبه سوری. این هفته مهره‌های دونه درشت نظام رو آوردن تو تیوی ریش که در آستانه انتخابات بگن وضعیت نظام رو به راهه، ولی تو نظام داغون عظما به مصداق از قضا سرکنگبین صفرافزود بدتر لو دادن که چه بدبختی‌هایی دارن. ما یک عرصه بزرگ انتخابات ریاست جمهوری رو داریم و یک عرصه بسیار سنگین است. ببینید من درس میکنم که این مراجع تقلید ما پیاز رشد ولایت است. از علمای بزرگ میاد، جامعه مدرسین میاد به خدمت مراجع تقلید، اینا پیاز آینده ساز ولایت. ما از اون معتقدیم که کسانی که به خدمت شما از اون ولایت فقیه رو قبول دارن اینا باید به هم بگن بیا سوت دلان گرده هم. برای مقابله با کابوس چهارشنبه سوری اصلی ترین اهرم عظما لباس لجنی های نیروی انتظامی هستند، ولی اوضاع پتالتر از این حرف هست و بدتر از همه عقبگرده که ما امسال شاید عقبگردیم، کند پیش میرفتیم، ولی امسال میبینیم داریم عقبگرد میکنیم. این هفته یکی از برنامه‌های منفور تیوی ریش به نام سیمای خانواده سقف جدیدی زد و در برابر همه ابراز انزجارهای مردم خودش برای خودش همایش تشکیل داد و به سبک خودگویی و خودخندی خودش برای خودش نوشابه باز کرد و خودش به خودش جایزه داد. تقدیر شایسته و بایسته و جوون پسندانه تقدیم به. البته به نظر میرسه که علاوه بر همه وقاحت‌ها و مشنگ‌بازی‌ها یه بخور اساسی هم در کار بوده، چون سر و کله حاجی انباری از سردسته‌های معروف دوست‌ها روی سن پیدا شد. با هم موافق باشین دعوت کنیم از حاج آقای انباری عزیز تا قبول زحمت کنن برای تجلیل از دیگر یاران این آرسن لوپن نظام، دارنده دان 7 شارلاتانیسم، رئیس دزدبازار معروف به امداد خمینیه که از جمله همین هفته یکی از دکونهای دزدی و حسابسازیش موضوع بحث همین تیوی ریش بود. اختصاص بودجه های عظیم برای تأمین جهیزیه در کشور کمور. جهیزیه در کشور کمور. کمیته امداد درآمدها و هزینه‌هاش خودش رو از کجا تامین میکنه؟ اینا سرپرستش اتفاق افتاد، من نمیدونم چقدر درسته. گفتن جهیزیه دادیم به مردم کمور، حالا سومالی یا پاکستان و آره، چون سومالی و پاکستان من یادمه که توی مراکز مختلف پول جمع میشد برای این اتفاق، ولی این کمور رو من نمیدونم. ما کمور داریم در واقع الگوی آموزشی رو وارد میکنیم. کمور آقا پولش از کجا میاد؟ پولش دولت میده؟ ما یه بخشی از اعتبارات دولت، یه بخشی هم از
شما نمیگیم 5 میلیون چراغی که به خونه رواس به مسجد حرم بدید؟ نه، ما این اعتقاد نداریم. حالا ما فرض بکنید که در یه جایی مثل کمر میخوایم خدمت بدیم، چی بدیم؟ نون بدیم بخورن؟ یا فرض کنید در تاجیک جهیزیه دادیم یا ندادیم؟ جهیزیه هم دادیم. بله، جهیزیه هم دادیم. یعنی فرهنگ ازدواج رو ما برای توسعهش به اصطلاح تلاش کردیم. ما میخوایم پیام انقلاب رو صادر بکنیم. انتشار گزارش احمد شهید، گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل در مورد ایران، بعد جوری دکون دستگاه عظما رو به هم ریخت. برای التیام سوختگی شدید ولی فقیه پماد جدیدی تو نظام پیدا نمیشد. از اونجایی که مدت هاست کفگیر نظام تو این زمینا به ته دیگ خورده، دوباره همون رأس سوم لاریجانی رو آوردن به صحنه. بگم در ظرف نیم ساعت من میتونم 15,000 تا از این مطلب رو علیه خود احمد شهید تهیه کنم. کاری نداره که حالیش نیست که این سیستم چیه هست. اما از لحاظ مطلب که واویلاست. ما بزرگترین دموکراسی منطقه هستیم. ایشون یک بار در گزارش ننوشته که این سیستم دموکراسی در خاورمیانه نظیر نداره. ولذا شما میبینید مثلا بحث زنان، خب ما قائل به مساوات نیستیم. این که حالا در دنیا باب شده جستیه دیگه، میگن اعدام رو برداریم. خب میگیم چرا اعدام رو برداریم؟ یه فردی کاری کرده، اینو میبرن ممکن در خود زندان بدونی که افراد زیادی ببینن چند تا شلاق میخوره، بعد میره خونهش بعد 2-3 روز کسی هم متوجه نمیشه. خیلی 6 ماه زندانش میکنه، از کار میفته، زن و بچه‌ش بیکار میشن، آبروش میره. خب خیلی قشنگ‌تره. ضمناً این افسار پاره کردن‌های لاریجانی فقط برای تیویریش و کودن بسیجی‌های ساندیس خوره. تو مصاحبه با CNN آنچنان موش شده بود که نگو و نپرس. حتی در مقابل سوالات مربوط به رفتار احمدی نژاد با مادر چاوز که تو نظام یه اعضای خصوصی هم به اعضای عمومی اضافه کرد، اینطوری زیرسیبیلی رد کرد. The expected imam or no, well, these things we leave it to the ulamas and the clergies to respond to them. I mean, he's a very sensitive person. Perhaps he saw the mother of Chavez or the wife of Chavez. He was totally changed. I mean, he was sensitive on that. اما تحفه جدید نظام در زمینه حقوق بشر پدیده‌ای به نام فاطمه آلیا، بازجوی سابق زندان اوین که حالا راجع به حقوق بشر صحبت میکنه و از جمله نپیوستن جمهوری آخوندی به کنوانسیون منع شکنجه رو اینطوری توجیه میکنه، البته با معذرت از بینندگان خبر تو خبر به خاطر پخش کلمات و عبارات لومپنی این بازجوی شکنجهگر رژیمی. فرض کنید یک معاهده همین منع شکنجه است، ما ملحق نشدیم، این هم ما دلیل داریم. خب معلومه شما وقتی یک قاچاقچی مواد مخدر رو میخواید ببرید یا یک دستگیر کنید تا محاکمش بشه عادلانه طبق قانون، یا یک کسی که مزاحم نوامیس مردم شده در معبر عمومی، خب نمیتونید این رو با بالاخره ماچ و بوسته و شکلات و شیرینی ببرید. صالحی که خیلی ناراحت بود که فقط تو قسمت دروغسگی مقام به دست آورده بود، این هفته با یک جفت پا پرید وسط مشنگستان. وزیر خارجه نظام که از راه حل دیپلماتیک برای لغو تحریم ها ناامید شده، رفت سراغ قاچاقچیگری، البته مؤدبانه و در لفافه. جمهوری اسلامی ایران یکی از استثنایی ترین کشورهاست که دارای 15 همسایه آبی خاکی است. کشوری که دارای 15 همسایه آبی خاکی باشه به زحمت میشه این کشور رو تحریم کرد و همین بازارچه‌های مرزی خود مردم به راحتی میتوانند بخش عمده‌ای از این تحریم‌ها رو از طریق مراوداتی که با کشورهای همسایه دارن، با کمک مرزبانان و فرماندهان عزیز ما، با تسهیلاتی که این عزیزان فراهم میکنن جبران بکنن. کاندیدای بعدی آخوند مشنگیه که فکر کرده حضور در مشنگستان هم مثل سوچرونیه که هرچی بیشتر باشه بهتره. با اینکه هفته پیش همین جاها سر و کله‌اش پیدا شده بود، این هفته یه قدم رفت جلوتر و ترانه‌ای رو که با صدای پایین
برای بچه‌های کوچیک میخوند، حالا با صدای اپرایی برای یه مشت آخوند و بسیجی و پاچه‌خوار خرس گنده اجرا کرد. این شما و این هم بازگشت اژدها. یه شعر پاشو پاشو خودم گفته بودم برای که وقت گرفته نشه 3 تا خطشو از 3 مقطعش میخونم براتون که بچه‌ها تو خواب شوکه نشن. یه خورده که شب میگذشت کم کم بچه ها نیمه بیدار نیمه خواب صدای کم بلندتر میشد. وضو بگیر فوری هیچ نمیشه طوری، نماز تو بخون تا بشی شادمون. بعدا دیگه بچه های کم کم از شمال شرقی قدم به جنوب غربی و میخوان بلند شن. نماز رکن دینه خیلی دلنشینه، با خدا صحبت کن به هم محبت کن. پاشو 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 مبارزه با شیطان کار هر مسلمانه، کوشش در راه خدا از احکام قرآنه. پاشو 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 پاش پاش پاشو پاشو موفق رقابت مقامات نظام در بخش دروغسگی در هفته پایانی سال 91 خیلی شدید بود. یه شرکت کننده سلطانیه نماینده نظام برای دفاع از بمب اتمی بود. سلطانیه در این بیانیه تاکید کرد که جمهوری اسلامی ایران قابل اعتمادترین کشور استراتژیک باثبات در منطقه و با پتانسیل بسیار بالا برای حل مسائل منطقه‌ای و جهانی می باشد. شرکت کننده بعدی آخوند رازدینیه که تو مجامع علمی به عنوان سندی در رد تئوری انقراض دایناسورها میشه ارائهش کرد. مسئله اصل بسیار مهم و مترقی ولایت فقیه هست که امتیاز قانون اساسی ما و قانون اساسی دیگر هست و انصافاً باید گفت که در نظام‌های سیاسی دنیا مسئله دموکراسی که در دنیا پیاده شده، این قرائت و این تعریف از دموکراسی که متضمن از ولایت فقیه باشه مترقی ترین و عملی ترین روش برای اجرای دموکراسی است. یه مجری تیوی ریش نتونست خودش رو از رقابت‌های دروغسگی دور نگه داره. با تز جدیدش در مورد اینکه گرانی نه تقصیر دولت نه مجلس بلکه تقصیر خود مردمه اومد به میدون. اما من یه سوال خیلی جدی دارم امروز از خودمون مردم که ما چه کردیم که دولت به این نتیجه رسیده که همیشه شب عید که میرسه حتما باید بیاد مثل یک پدری دم گوش ما بگه که هیچ چیزی کم نمیاد، هیچ چیزی مشکل ایجاد نمیکنه، خاطرتون جمع باشه و مثلا من براتون همه چیز رو تامین کردم. گفتن که قیمت پرتقال 1100 تا 1200 تومان خواهد بود، سیب 1200 تا 1300 تومان خواهد بود. گفتن 17 تا تعاونی در مازندران 300,000 تن پرتقال ذخیره کردن که قرار بود البته 60,000 تن بشه، بعد یه مقداری مازاد تولید داشتیم شده 300,000 تن و اینها رو ما صادر نمی‌کنیم. چرا؟ چون که میخوایم مردم اطمینان خاطر داشته باشن که شب عید میوه کم نمیاریم. یعنی ما یه ضرر اقتصادی رو باید تحمل بکنیم فقط به خاطر اینکه ما مردم حس راحتی داشته باشیم. هر رسانه‌ای متناسب با مخاطبین خودش حرف میزنه. تیوی ریش هم به یکی از مشکلات بسیجیان ساندویچ‌خور پرداخت. امروز در مورد حمام صحبت کنیم. حمام یکی از روش‌های خیلی خوب در واقع پاکسازی است که خیلی لازمش توجه بشه و تدابیر خاص خودش رو داره، خیلی راحت نیست. این جنبندی هم برای اونهایی که قبول ندارن که مغز بسیجیات تو پاشنه پاشونه. استفاده از سنگ پا در داخل حمام برای هر دو پا بخشی از سردردها و بیماری‌های مغزی رو میتونه کاهش بده. در پایان توجه شما رو به یک همنوازی ابتکاری جلب میکنیم که این سوال رو در ذهن مطرح میکنه که نقش ساز برجسته تره یا نوازنده.